ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین به شنونده های عزیز از آن حکایت کرده بودیم که شاه اردشیر با 12,000 لشکر به جنگ کرم هفتواد رفت. خیردمند و سالار او شهرگیر پیشنهاد کرد که چو اسفندیار بودش نیا می خواهد بهر دفع کرم هفتواد بسازد مثل او یک کیمیا. اردشیر چاره سالارش را پذیرفت، 10 خر را قیمت بها هر چیز و 2 صندوق سرب و ارزیز بار کرد و به 7 مردی که دلیران روز نبرد بودند سوی دیژ هفتواد رفت. یک تن از 60 پرستندگان کرم پرسید که او کیست و بار خرهایش چیست. اردشیر پاسخ داد که بازارگان خراسانی است، بازارش از شرافت کرم تیز شده و چون از بخت او کارش گشته راست بر پرستیش فزاید سزاست. پاسبانان درها بگشادند و اردشیر را با بار و بندش به دیژ راه دادند. او سری بار بگشاد، چیزی بسیار به پرستندگان کرم هدیه داد و سفره کرد بازو مجلس می آغاز. پاسبانان دیژ که چون کرم شیر و گرنج می‌خوردند از میگساری سرکشی کردند. آنگاه بر پای جست اردشیر که با من فراوان گرنج است و شیر. اجازت بدهید که 3 روز کرم را من بپرورم، چون این همه دولت و حشمت را از شرافت آن یافتم. شما می گسارید و دل خوش بدارید. پرستندگان کرم این سخن پذیرفتند، بخوردند چیزی و مستان شدند، پرستندگان می پرستان شدند. آنگاه اردشیر آتش افروخت، ارزیز آب کرد و چون کرم بهر خوریش دهن کشاد بر حلقش ریخت. به حوض اندرون کرم شد ناتوان و بمرد. اردشیر و همراهانش پرستندگان مست را هم کشتند و دیژ را آتش زدند. از دوده که برخاست شهرگیر فیروزی شاه اردشیر را فهمید و لشکر را سوی دیژ برد. هفتواد از این آگاه شده با لشکری انبوه به دیژ تیغه کوه هجوم آورد، ولی چون بختش برگشته بود شکست خورد و با پسرش شاهوی بدخوی اسیر افتاد. بفرمود اردشیر آن شهریار بلند زدن پیش دریا 2 دار بلند. 2 بدخواه را زنده بردار کرد، دل دشمن از خواب بیدار کرد. سیم و زر دیژ را به شهر خره اردشیر برد و تاج و تخت را در آن شهر و شهرستانهای زور و کرمان و تیسفون به مردان شایسته تاجگاه سپرد. خود بر تخت بغداد نشست، دادورزی را راه خود گرفت و جهان را در پناه خود، در بارگاهش را به بدخواه و نیکخواهش کشاده اعلان کرد و قرار داد که نباید کسی از کارداران او و سرهنگ و جنگی سواران او آزار ببیند.
سپس قیصه کرده بودیم که پس از مغلوبیت پدر دو پسر اردوان به هندوستان گریختند. دوی دیگر محکوم زندان شدند و خواهرشان را اردشیر به زنی گرفت. پسر بزرگ اردوان بهمن که در هندوستان بود با نفر به خواهرش پاره زهر فرستاد که به اردشیر بدهد. دختر را جان و دل بر برادر بسوخت و چون شوهرش از شکار برگشت آب سردی پر از شکر و پسته را با زهر آمیخته نزد او گذاشت. ولی جام از دست اردشیر افتاد و شکست. همسرش لرزان و هراسان شد و شاه پی برد که اینجا سیره هست. فرمود 4 مرغ خانگی بیارند و چون آن مرغها پسته را چیده خوردند جا به جا مردند. شاه از وزیرش پرسید که خود کرده را درمان چیست؟ سزای کسی که به جان جهاندار دست یازانده است مرگ است، پاسخ داد وزیر. اردشیر فرمود که تن دختر اردوان را بیجان کنند. زن به وزیر که کشتنش می برد گفت یکی کودک دارم از اردشیر، چو آن گردد از پاک مادر جدا، بکن هرچی فرمان دهد پادشاه. وزیر این راز پیش شاه برد و او را در امر خیش استوار دیده با خود اندیشید که اردشیر پسر ندارد و به دشمن رسد تخت که بگذرد. همان به که برهاند این ماه را و پشیمان کند شاه را و تا گرفتار تهمت نگردد بار شرم خیش ببرید و بر حقه نهاده از شاه خواهش کرد که به گنجور خیش بسپارد. چند گذشت و دختر شاه اردوان پسر به دنیا آورد. وزیر اردشیر او را شاپور نام کرد و تا 7 سالگی دور از چشم مردمش پرورد. روز وزیر بدید آب بر چهره اردشیر و سبب پرسید. شاه گفت که عمرش به 51 رسیده ولی چشمش هنوز رخ پسر ندیده. پس از او به دشمن رسد تاج و گنج و تنها خاک نصیب شود از این همه درد و رنج. وزیر اظهار کرد که اگر از خونش بگذرد این رنجش را برباد بسپرد. از شاه آن حقه خیش خواست و شرح حال نمود. شاه از پسرداری و زنده بودن همسر خیش شاد شده فرمود 100 همسال فرزندش را جامه های همسان پوشانند و به چوگان بازی فرستانند تا خود دلش گواهی دهد و را با پسر آشنایی دهد. شاه پسرش شاپور را آسان شناخت، وزیر را برای آن تدبیرش سرافراز ساخت، همسرش را بخشید، به درویشان گنجها داد و شهرستان خرم بنیاد کرد با نام جندی شاپور. امروز با شنونده های عزیز دنبال داستان شاه اردشیر و پسر او شاپور می رویم. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، گلرخسار صفی، نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. فال پرسیدن اردشیر از کید هندی. چو شاپور شد همچو سروی بلند، ز چشم بدش بود بیمی گزند. نبودی جدا یک زمان زردشیر، مرو را چو دستور گشت و وزیر. نپرداختی شاه روز ز جنگ، و شادی نبودیش جای درنگ. چو جای ز دشمن بپرداختی، دیگر بدکنیش سر برافراختی. همی گفت که از کردگار جهان، بخواهم همی آشکار و نهان. که بی دشمن آرم جهان را به دست، نباشم مگر پاک یزدان پرست. بدو گفت فرخنده دستور اوی، که ای شاهی روشن دل و راه جوی. سوی کید هندی فرستیم کس،
که دانش پیجو هست و فریاد رس. بداند شماری سپهری بلند، دری شادمانی و راهی گزند. اگر 7 کشور تو را به حمال، همی بود خواهد بداند بفال. چو بشنید بگزید شاه اردشیر، جوان گرانمایه تیزویر. فرستاد نزدیک دانای هند، بس اسپ و دینار و چینی پریند. بدو گفت رو پیش دانا بگوی، که ای مرد نیک اختری راه جوی. به اختر نگه کن که تا من ز جنگ، کی آسایم و کشور آرم به چنگ. وگر مثل این تا نباشم برنج، بر این گونه نپراکنم نیز گنج. بیامد فرستاده شهریار، بری کید با هدیه و با نثار. بگفت آنچه با وی شهنشاه گفت، همه رازها برگشاد از نهفت. بپرسید از او کید و غمخواره گشت، ز پرسیش سوی دانش و چاره گشت. بیاورد سلاب و اختر گرفت، یکی زیچ هندی ببر در گرفت. نگه کرد کردار چرخی بلند، از آسانی و سود و درد و گزند. فرستاده را گفت کردم شمار، از ایران و از اختری شهریار. گر از گوهری مهرکی نوشزاد، برآمیزد این تخمه با آن نژاد. نشیند به آرام بر تخت ناز، نباید شد او را سوی جنگ باز. بیفزایدش گنج و کاهدش رنج، تو شوکی نه با این دو گوهر مسنج. چو این کرد ایران ورا گشت راست، بیابد همه کام دل هرچی خواست. فرستاده را چیز بخشید و گفت، کز این حرف گفتن نباید نهفت. کزو زین نپیچد سپهری بلند، کند این که گفتم برو ارجمند. فرستاده آمد بری شهریار، بگفت آنچه بشنید از آموزگار. چو بشنید گفتاری او اردشیر، دلش گشت پر درد و رخ پر زریر. فرستاده را گفت هرگز مباد، که من بینم از تخم مهرک نژاد. بخواند درون دشمن آرم ز کوی، شود با بر و بوم من کینه جوی. دریغ آن پراکندن گنج من، فرستادن مردم و رنج من. ز مهرک یکی دختر ماند و بس، که او را به چهره ندیدست و کس. بفرمایم اکنون که جویند و باز، ز روم و ز چین و ز هند و تراز. بر آتش چیابمش بریان کنم، برو خاک را زار و گریان کنم. به جهرم فرستاد چند سوار، یکی مرد جوینده و کینه دار. چو آگاه شد دخت مهرک بجست، شد از خان مهرک به کنج نشست. چو بنشست در خان مهتر بده، مرو را گرامی همی داشت مه. ببالید بر سان سروی سهی، خردمند و بازیب و با فرهی. مرو را بدان بوم همتا نبود، به کشور چونو سر بالا نبود. به زنی گرفتن شاپور دختر مهرک را. چو لختی برآمد بر این روزگار، فروزنده شد اختر شهریار. به نخچیر شد شاه روز پگاه،
خردمند شاپور با او براه. به هر سو سواران همه تاختند، ز نخچیر دشت بپرداختند. پدید آمد از دور جای فراخ، پر از باغ و میدان و ایوان و کاخ. همه تافت شاپور تا پیش ده، فرود آمد از راه بر خان مه. یکی باغ بود گشن اندر سرای، جوان اندر آمد بدان سبز جای. یکی دختری دید بر سان ماه، فرو هشته از چرخ دلو بچاه. چو آن ماه و روخ روی شاپور دید، بیامد بر او آفرین گسترید. بدو گفت شاپور که ای ماه روی، چرا رنجه گشتی بدین گفتگوی؟ که هستند با من پرستنده مرد، کز این چاه بیبون کشند آبی سرد. کنیزک زبرنا بپوشید روی، بشد دور و بنشست در پیش جوی. پرستنده ای را بفرمود شاه، که تشت آور و آب برکش ز چاه. پرستنده بشنید و آمد دوان، رسم بود با دلو و چرخی روان. چو آن دلو در چاه پر آب گشت، پرستنده را روی پرتاب گشت. چو دلویگران بر نیامد ز چاه، بیامد دوان تیز شاپور شاه. پرستنده را گفت که ای نیم زن، نزن داشت این دلو و چرخی رسن. همه برکشید آب چندان ز چاه، تو گشتی پر از رنج و فریاد خواه. بیامد رسن بیستد از پیشکار، شد آن کار دوشخوار بر شهریار. ز دلویگران چون چنان رنج دید، بر آن خوب رخ آفرین گسترید. که برتافت دلو بر آن سانگران، همانا که هست از نژاد کیان. کنیزک چو شه دلو را برکشید، بیامد به مهر آفرین گسترید. که نوشه بزی تا بود روزگار، همیشه خیرت بادت آموزگار. به نیروی شاپور شاه اردشیر، شود بیگمان آب در چاه شیر. چنین گفت با دختری خوب روی، چه دانی که شاپورم ای خوب گوی. چنین داد پاسخ که این داستان، شنیدم بسی از لبی راستان. که شاپور گرد است با زور پیل، به بخشندگی همچو دریای نیل. به بالای سربست و رویین تن است، به هر چیز ماننده بهمن است. بدو گفت شاپور که ای ماه روی، سخن هرچه پرسم تو را راست گوی. پدیدار کن تا نژاد تو چیست، که بر چهره تو نشانی کیست. بدو گفت من دخت ده مهترم، ازیرا چنین خوب و کنداورم. بدو گفت شاپور هرگز دروغ، نگیرد بر شهریاران فروغ. که شاورز را دختری ماه روی، نباشد بدین زور و این رنگ و بوی. کنیزک بدو گفت که ای شهریار، هر آنگه که یابم بجان زینهار. بگویم همه پیش تو من نژاد، چو یابم ز خشمی شهنشاه داد. بدو گفت شاپور کز بوستان، نروید همه کینه دوستان. بگوی و ز من بیم در دل مدار، نه از نامور دادگر شهریار. کنیزک بدو گفت کز راه داد، منم دختری مهرکی نوش زاد. مرا پارسای بیاورد خورد، بدین نامور مهتری ده سپرد. من از بیم آن نامور شهریار، چنین آب کش گشتم و پیشکار. بیامد بپردخت شاپور جای، همی بود مهتر به پیشش به پای. بدو گفت که این دختری خوب چهر، به من ده به من برگوا کن سپهر. بدو داد مهتر به فرمان اوی، برآیینی آتش پرستانی اوی.
زادن ارمزد شاپور از دختر مهرک. بسی بر نیامد بدین روزگار، که سروی سهی چون گل آمد به بار. چو 9 ماه بگذشت بر ماه روی، یکی کودک آورد همتای اوی. تو گفتی که باز آمد اسفندیار، وگر نامدار اردشیری سوار. ورا پادشاه نام کرد ارمزد، چو سروی بودن در میانی فرست. چونین تا بر آمد بر این 7 سال، ببود ارمزد از جهان بی همال. ز هر کس نهانش همه داشتند، به جای به بازیش نگذاشتند. به نخچیر شد 7 روز اردشیر، بشد نیز شاپور نخچیرگیر. نهان ارمزد از میان گروه، بیامد کز آموختن شد ستوه. در آمد به میدان شاه اردشیر، کمان داشت بر دست و 2 جوبه تیر. ابا کودک چند چوگان و گوی، به میدان شاه آمدان نامجوی. جهاندار هم در زمان با سپاه، در آمد به میدان ز نخچیرگاه. ابا موبدان موبدی تیزویر، چون نزدیک میدان رسید اردشیر. بیزد کودک تیز چوگان ز راه، بشد گوی گردان به نزدیک شاه. نرفتند از ایشان پسی گوی کس، بماندند ناکام بر جای بس. دوان ارمزد از میانه برفت، به پیش جهاندار چون باد تفت. ز پیش نیا تیز برداشت گوی، وز او گشت لشکر پر از گفتگوی. وز آن پس خروش برآورد سخت، کز او خیره شد شاه بیدار بخت. به موبد چنین گفت که پاکزاد، نگه کن که تا از کی دارد نژاد. بپرسید موبد ندانیست کس، همه خاموشی برگزیدند و بس. به موبد بفرمود پس شهریار، که بردارش از خاک و نزدی من آر. بشد موبد و برگرفتش ز گرد، ببردش بر شاه آزاد مرد. بدو گفت شاه ای گرانمایه خرد، تو را از نژادی کی باید شمرد. همانگاه کودک با آواز گفت، که نام و نژادم نباید نهفت. منم پور شاپور کس پوری توست، ز فرزند مهرک بزادم درست. فرو ماند از او شاه گیتی شگفت، بخندید و اندیشه اندر گرفت. بفرمود تا رفت شاپور پیش، و پرسش گرفتش از اندازه بیش. بترسید شاپور از آن کار کرد، دلش گشت پر درد و رخساره زرد. بخندید از او نامور شهریار، بدو گفت کین راز پنهان مدار. پسر باید از هر کی باشد رواست، که گویند کین بچه پادشاست. بدو گفت شاپور نوشه بدی، جهان را بدیدار توشه بدی. ز پشتی من و نام او ارمزد، درخشنده چون لاله اندر فروزد. نهان داشتم چند از شهریار، بدان تا سر آید بری میوه‌دار. گرانمایه از دختری مهرک است، ز پشتی من است و مرا بی شک است. از آب و ز چاه آن کجا رفته بود، پسر گفت چندی پدر برشنود. ز گفتار او شاد گشت اردشیر، به ایوان خرامید خود با وزیر. گرفته دل افروز را بر کنار، ز میدان سوی تخت شد شهریار. بیاراست زرین یکی تخت شاه،
یکی طوق فرمود و زرین کلاه، سری خورد کودک بیاراستند، بس از گنج و زر و گهر خواستند. همه ریخت تا شد سرش ناپدید، پس آنگه تنش زان میان برکشید. همه زر و گوهر به درویش داد، خردمند را خواسته بیش داد. به دیبا بیاراست آتش کده، همه ایوان نوروز و کاخی سده. یکی بزمگه ساخت با مهتران، نشستند بر بزم رامشگران. چنین گفت با نامداران شهر، هر آن کس که او از خرد داشت بهر. که از گفت دانا ستاره شمر، مبادا که هرگز کند کس گذر. چنین گفته بود کید هندی که بخت، نگردد تو را شاد و خرم، نه تخت نه کشور نه افسر، نه گنج و سپاه، نه دیهیم شاهی، نه فر و نه جاه. مگر تخمه مهرک نوش زاد، بیامیزد این دوده با آن نژاد. کنون سالیان اندر آمد به هشت، بجز بارزو چرخ بر ما نگشت. چو رفت ارمزد اندر آرام خویش، ز گیتی ندیدم جز از کام خویش. زمین 7 کشور مرا گشت راست، دلم یافت از بخت چیزی که خواست. وز آن پس همه کارداران اوی، شهنشاه کردند عنوان اوی. تدبیر ساختن اردشیر در کار پادشاهی. ز فر و هنرمندی اردشیر، سخن بشنو و یک به یک یاد گیر. بکوشید و آیین نیکو نهاد، بگسترد بر هر کسی مهر و داد. به درگاه چون خواست لشکر فزون، فرستاد بر هر سوی رهنمون. که تا هر کسی را که دارد پسر، نماند که بالا کند بی هنر. سواری بیاموزد و رسم جنگ، به گرز و کمان و به تیر خدنگ. چو کودک ز کوشش به نیرو شدی، به هر بخش اندر بی آهو شدی. ز کشور به درگاه شاه آمدی، بدان نامور بارگاه آمدی. نوشتی عرض نام و دیوان اوی، بیاراستی کاخ و میدان اوی. چو جنگ آمدی نورسیده جوان، برفتی ز درگاه با پهلوان. یکی موبدی را ز کارآگهان، که بودی خریداری کاری جهان. ابا هر هزاری یکی کارجوی، برفتی نگه داشتی کاری اوی. هر آن کس که در جنگ سست آمدی، به آورد ناتندرست آمدی. شهنشاه را نامه کردی بدان، هم از بی هنر هم ز جنگاوران. جهاندار چون نامه برخواندی، فرستاده را پیش بنشاندی. هنرمند را خلعت آراستی، ز گنج آنچه پرمایه‌تر خواستی. چو کردی نگاه اندران بدهنر، نبستی میان جنگ را بیشتر. چنین تا سپاهش به جایی رسید، که پهنای ایشان ستاره ندید. از ایشان کسی که بودی رایزن، سرش را برافراختی ز انجمن. بگشتی منادیگری در سپاه، که ای نامداران و گردان شاه. هر آن کس که خشنودی شاه جست،
زمین را به خونی دلیران بشست. بیابد زمن خلعت شهریار، بود در جهان نام او یادگار. بلشکر بیاراست گیتی همه، شبان گشت و پرخاش جویان رمه. نگه کن به تدبیر شاه اردشیر، به دیوان چو بر ساخت کاری دبیر. به دیوانش کارآگهان داشتی، به بیدانشان کار نگذاشتی. بلاغت نگه داشتندی و خط، کسی کو بودی چیره بر یک نقط. چو برداشتی آن سخن رهنمون، شهنشاه کردیش روزی فزون. کسی را که کمتر بودی خط و ویر، نرفتی به دیوان شاه اردشیر. سوی کارداران شدندی به کار، قلمزن بماندی بری شهریار. ستاینده بود شهریار اردشیر، چو دیدی به درگاه مردی دبیر. نویسنده گفتی که گنج آگند، هم از رای و از رنج بپراگند. بدو باشد آباد شهر و سپاه، همان زیر دستان فریاد خواه. دبیران چو پیوندی جانی منند، همه پادشاه بر نهانی منند. چو رفتی سوی کشوری کاردار، بدو شاه گفتی درم خاردار. نباید که مردم فروشی به گنج، که بر کس نماند سرایی سپنج. همه راستی جو و فرزانگی، ز تو دور باد آز و دیوانگی. ز پیوند و خویشان مبر هیچ کس، سپاهان که من دادمت یار بس. درم بخش هر ماه درویش را، مده چیز مردی بداندیش را. اگر کشور آباد داری بداد، بمانی تو آباد و از داد شاد. وگر هیچ درویش خسپت ببیم، همی جان فروشی به زر و به سیم. هر آن کس که رفتی به درگاه شاه، به شایسته کاری و گرداد خواه. شدندی برش استواران اوی، به پرسیدن از کارداران اوی. کی داده است از ایشان و گر آز چیز، و از ایشان کی خسپد به تیمار نیز. دیگر آن که در شهر دانا کیند، گر از نیستی ناتوانا کیند. دیگر کیست کو از دری پادشاست، جهان دیده پیر است اگر پارساست. شهنشاه گوید که از رنج من، مبادا کسی شاد بی گنج من. مگر مردی با دانش و یادگیر، چه نیکوتر از مردی دانا و پیر. جهان دیدگان را منم خواستار، جوانی پسندیده و بردبار. جوانانی دانای دانش پذیر، سزدگر نشینند بر جای پیر. چو لشکرش رفتی به جای به جنگ، خرد یار کردی و رای درنگ. فرستاده برگزیدی دبیر، خردمند و با دانش و یادگیر. پیام بدادی به آیین و چرب، بدان که نباشد به بیداد حرب. فرستاده رفتی بری دشمنش، که بشناختی راز پیراهنش. شنیدی سخن
گر خرد داشتی، غم و رنج و بد را به بد داشتی. بدان یافتی خلعتی شهریار، همان عهد و منشور و هم یادگار. اگر تاب بودی به سرش اندرون، به دل کین و اندر جگر جوش خون. سپه را بدادی سراسر درم، بدان تا نباشد یکی تن دژم. یکی پهلوان خواستی نامجوی، خردمند و بیدار و آرام جوی. دبیر به آیین و با دستگاه، که دارد ز بیداد لشکر نگاه. وزان پس یک مرد بر پشت پیل، نشستی که رفتی خروشش 2 میل. زدی بانگ کی نامداران جنگ، هر آن کس که دارد دل و نام و ننگ. نباید که بر هیچ درویش رنج، رسد گر بر آن کس بود نام و گنج. به هر منزل در خورید و دهید، بدان زیر دستان سپاس نهید. به چیزی کسان کس میازید دست، هر آن کس که او هست یزدان پرست. به دشمن هر آن کس که بنمود پشت، شود زان سپس روزگارش درشت. اگر دخمه باشد به چنگال اوی، وگر بند ساید بر و یال اوی. ز دیوان اگر نام او کرده پاک، خورش خاک و خفتش بری تیره خاک. به سالار گفتی که سستی مکن، همان تیزی و پیش دستی مکن. همیشه به پیش سپه دار پیل، طلایه پراکنده بر 4 میل. نخستین یک گرد لشکر بگرد، چو پیش آیدد روز ننگ و نبرد. با لشکر چنین گوی که این خود کیند، بدین رزمگاه اندرون بر چیند. شما را همه پاک بر ناو و پیر، ستانم یک خلعت از اردشیر. از ایشان 100 از پفکن از ما یکی، همان 100 به پیش یک اندکی. چو از پفکند لشکر از هر 2 روی، نباید که گردان پرخاش جوی. بیایند و ماند تهی قلبگاه، وگر چند بسیار باشد سپاه. چنان کن که با میمنه یک سره، بکوشند جنگاوران یک سره. بود لشکر قلب بر جای خیش، پس از قلبگه نگسلد پای خیش. وگر قلب ایشان بجنبد ز جای، تو با لشکر از قلبگاه اندر آی. چو پیروز گردی ز تن خون مریز، چو باشد ز تو بدکنیش در گریز. چو خواهد ز دشمن کسی زینهار، تو زینهار ده باش و کینه مدار. چو تو پشت دشمن ببینی به چیز، متاز و مپرداز هم جای نیز. نباید که ایمن شوی از کمین، سپه باشد در در و دشت کین. هر آنگه که از دشمن ایمن شوی، سخن گفتنی کس دیگر نشنوی. غنیمت بران بخش کو جنگ جست، به مردی دل از جان شیرین بشست. هر آن کس که گردد به دستت اسیر، بدین بارگه آورش ناگزیر. من از بهر ایشان یک شارسان، برارم به بوم که بود خارسان. و از این پندها هیچ گونه مگرد، چو خواهی که مانی تو بیرنج و درد. و پیروزی اندر به یزدان گرای، که او باشدت بیگمان رهنمای. ز هر جا که آمد فرستاده، ز ترک و ز رومی گرازاده. از او مرزبان آگهی داشتی، چنین کارها خوار نگذاشتی. بره بر بودی جای او ساخته، کنارنگ از آن کار پرداخته. ز پوشیدنی ها و از خوردنی، نیازش نبودی و گستردنی. چو آگه شدی زان سخن کاردار،
که او برچی آمد بری شهریار، هیونی سرفراز و مردی دبیر، برفتی به نزدیک شاه اردشیر. بدان تا پذیره شدندی سپاه، بیاراستی تخت پیروز شاه. کشیدی پرستنده هر سو رده، همه جامهاشان به زر آزده. فرستاده را پیش خود خواندی، بری تخت زرینش بنشاندی. به پرسش گرفتی همه راز اوی، ز نیک و بد و نام و آواز اوی. ز داد و ز بیداد در کشورش، از آیین و از شاه و از لشکرش. به ایوانش بردی فرستاده وار، بیاراستی هرچی بودی بکار. وزان پس به خان و میش خواندی، ابر تخت زرینش بنشاندی. به نخچیر بردیش با خویشتن، شده لشکری بیشمار انجمن. گسی کردنش را فرستاده وار، بیاراستی خلعتی شهریار. به هر سو فرستاد پس موبدان، به آزار و بیدار دل بخردان. فرستاده بودی به گردی جهان، خردمند و بیدار کاراگهان. که جایی که بودی زمینی خراب، وگر تنگ بودی برود اندر آب. خراج اندران بوم برداشتی، زمینی کسان خار نگذاشتی. گریدون که دهقان بودی تنگ دست، سوی نیستی گشته کارش زی هست. بدادی ز گنج آلت و چارپای، نماندی که پایش نرفتی ز جای. ز دانا سخن بشنوی شهریار، جهان را بدین گونه آباد دار. چو خواهی که آزاد باشی ز رنج، به آزار و آگنده به رنج گنج. به آزاری زیر دستان گزین، که یابی ز هر کس بداد آفرین. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.